فاطمه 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 چه وضعشه فاطمه فاطمه از چی کردی تو؟ تفسیر ما سرش تیسی میکنی فاطمه برش کنم زنگ چی بزنم؟ چه بکنم؟ چه بکنم سید؟ نون زنگ چی بزنم؟ ما خو نونیم چی برده شه؟ ما خو نونیم چه اتفاق افتاد؟ خب پلیس خبرن چه لانه دید؟ ویستا باز بریم چه لانه دیده باید فاطمه فاطمه وریس رو شیشته کن باید وریس وریس کم بازم با این جناب بچه‌تن عزیزی ما مرسی خب ما هم دلم میخواسته روز پیش بیاستش ما هم ناراحتیم ولی خود چه کاری رو دست نبری الان فکر کنی مثلا ما خیلی خوشحالیم چی نیسته فقط باید دعا کنی الان دعا کنی بچت سالم بیایی بچت پیدا کنن ودی پیدا بو و چیز دیگه جواب نه بابا میگو تمام شهر نگشتم علی گاهی شهر نگشتم ولی نیسته بچم بنای چی خوره کوره رو باگی بازی کنه نه باید زنه نخوا اصلا ظالمه ظالم نیست ولی طور نیست بده ولی خیلی زخمه ولی حالی چی بایدش کنی یه جور غیری بشه تایمه نزاقم بشه حالا یه مقیم بیرون دنبالش بشه چه باش بچه چه بکنی اپراتور بله من مخواهم اعصابم خورد اصلا نمیم چه بکنم به نظرت چی بوی جریان اصلا چه بوی اگه قرار کنم آدم روایی بود تا الان زنگی فنسی پیدش چه خراب کردیم میخوان به نظر میخوان دلهوره بون مدرونتون که بعد اگه درخواست چیزی داشته بون ایشا مجبورون اجراش کنین خب میگم هر چقدر چیز بخوان بود درستش کنیم یه زنگی یه خبری ما هم جلو فاطمه هیچی نمیدونم کنه آدم بیشتر خوشه بازی نمیدونم به نظرم برنت وکیل یه صحبتی باش کنین با مأمور پروندهش هم جواب نیایی هر چی روز نمیشتیم
آوره یا و دینش یا زنگ بزنیم بیا میرو مأمور پروندهش هم بگیم بیا هر دوتاش حضور داشته بون باشون صحبت کنیم ببینیم باید چی کنیم بالاخره اون شماره ای که بیوش داریم شنودش کنیم یه کاری انجام میدیم بالاخره باید هم کن. حالا اینو جمع کن برو با فاطمه هم صحبت کن یکم دلدوریش به چقدر بهش بگم به خدا بخوام من حالا خوب نیست اصلا. به هر حال بزنه بالاخره باید دلدوریش بی باید صحبت کنیم بگم چی درستی بود به نظرت درست؟ لاغر قطعا درستی بود هیچ کاری نیست درست نبود حالا انشالله که مشکلی نیست یعنی بدبختی بیچاره. دلداریش بیه تا این کارم بتونه تحمل کنه تا تموم کنیم چون نیه کمک هم برادر؟ فکر کنم باید تعمیرکار بیاری سرش من صفحه تا ما این هم بگیرم بشارش این یکی نه اپراتور دست هم کمک هم خورد و بین همه چیزش مالکوره نه مشکست بلش کن پیدا اینو بل کتابه یه ذره فاطمه صحبت که کم آرومتره بود بلش کنه باش آه. فاطمه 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 ناراحت نبود حالا باید وکیل و مأمور پرونده صحبت کنی تو که بارشه قطعا دنبال یه چیزی احتمالا پیل چیزی بخواد فاطمه الان میگه هفته و به من برادر کمکم کن برسی بود ما برادر چه کنم هیچ کاری به دستم برمیاد فاطمه هیچ کاری به دستم برمیاد بری تا بریم سراغ وکیل بری تا بریم پیداش کنیم بری ای خدا باطنه بری تا بریم سراغ وکیل خب من ناراحتی تا الان چیزی نه تغییری ده این برای قلب ما خاطرات شنه ما خب هم ناراحتیم ولی خب مثل تو نیکن بری تا بریم سراغ وکیل پیجی رو ببینیم چی بود اصلا این جریان پروندهش بعدا شاید چیزی بخوام پیدا شه بود هیچ ناراحت نبود هر کی چی بخواست الان 4 روز ببین زنگ زد پیامی راید خواب ترسونه تو داره لفت شیده پیدا بغل نبود بری تا بریم گردیم سراغ وکیل پیدا شه الو خوبی؟ چه خبر؟ خیلی؟ نه ما الان خواست بکنی خواهد چی کنی؟ چند روز میشه فاطمه اصابش خوردم بیاله میرسه بیا میره واقعا حالش خوبه نه باش خدا فاطمه نمیدیده حالش خوب نیست بلاش تو بخوام زینبی نیمه میره خب بس کن والا ما خمم اصلا خورده خمم ناراحتی خواهی که چه کاری از دست ما بری ها که انجام بدید
الان میشه فقط من شرایطی تری دعا کنی به چه سالم دعا کنی یه ردی نشونی ازش بود درست شد فقط ثبت اعمال چیه؟ سلامت فاطمه بریم این تحقیقات کی؟ اطلاعات تحقیقات نیست سلام سلام علیکم. خوبی؟ خسته سلامتی؟ از بخش تحقیقات میزنم فکر کنم. سلام خوبی؟ خسته نباشید. بشین بفرم ما مأمور پرونده‌تونم پرونده دزدی گفتمتون من درباره این پرونده مختصر چیزی یاد میگیرم من شوی هستم یه توضیح سیم بده اصلا برم از چه قرار بی اومدم مامون رو که دوزیه شما یه تشکیل پرونده که آقای حسینی داره بله. آقای حسینی گفت خوبون با 24 سال از دوزیدن بهتون بگذاره تا ما بتریم بیایم چشگان تحقیقات انجام بدیم والا دورم با مامانم رای بی مغازه بعد از تو مامانم یه چه دامت بخش من اظهارات هم نیستم بله بگو مامانم با دورم رای بی وسیله بستونه چه ساعتی؟ مامانم یادم میاد ایدی چه ساعتی ما ساعت چه بود؟ 2:30 بیگو بله بعد از تو یه نیم 2 ساعت بگم طول کشید تا بخوام بیام درسته بعد که اومدیم مامانم خیلی حالش بده هی بچه نبزیم ما بلا فاصله رایم کوچیل و گشتم یه چینه داریم دمو به ایدی درامون گم این ایدی چه دامت چه روزی بی نومی چه روزی بی روزش دوشنبه دوشنبه ساعت 2 خب اونوش 2-3 بله اصلا چی واسه دوتون یادتونه؟ ایدی نونم سفیدی که نونم آقای درام من شهیده یه خرکوش بچه یادم میاد اسمش موجوده هم بعد دوستم مامان اومد گفت نیستش ما را گشتیم بعد که گشتیم مدیوم نیستش گفت برم یه شکایت نامه تنظیم کنیم که حضرات تو گوین ایجوری بعدش هم تا الان خبری دارم و بچه هم نیدونم اصول اون منطقه کامل گشتین قشنگ گشتین والا هم گشتم دام گشتم همون قسمتی که بردنش 2 تا دوربین ساختمونش دوربینم دور داشت؟ داره نه دوربین از سالم بیار نه اونم ولی باید ما حکم غذایی بریم فقط یکی رای درامه که باید حکم غذایی دیگه ما حکم غذایی حکم نیازه تا حکم نیاز بدون حکم قبول نکنن بچم گناه داره در زمان دامه تو خدا یه کاری کنی بچم 3 سالش هم بچم 2 سال نیمش بیشتر نیست نیدونم کوریشینه نیدونم کوری برسه چی خدا ببین ما از بخش تحقیقاتون میمیم که هر جا که رفتیم به سرانجام رسونیم اون پرونده حالا این پرونده شما مثل ما قبلیه تمام سعی خونه کنیم ما با گروه تمام سعی خونه کنیم که پرونده سرانجام برسه هر موقع میتونی ببین ما پرونده زیاد داشتیم نه پرونده اولیمون نیست پرونده داشتیم خیلی هم داشتیم تحقیقات بسیار گسترده انجام میدیم یعنی اگه پیداش کنم 100% خیلی امیدوارم هر کی بی منی 4 روز باز زنگ بزنه بگه پیله ها چه زنگ حداقل تا 2 ماه هم هیچ اطلاعاتی به دست ندیم بعد از 2 ماه اطلاعاتی به دست آوردیم که ترسیم بعد از چند روز
اون قضیه رو درست بکنه. حالا قضیه شما همونطوری ما تمام سعی تلاشمونه که قضیه رو درست کنیم. خیلی امیدوارم. خب ادامه بدید. همین اوکلا همین اتفاقی که واسه همین و کسی هم مظنون نیستین و کسی شاید ها. دشمنی چی؟ فاطمه قبلا یه شوهری داشت ازش جدا بودی درسته؟ بعد لینا بچه همونه ولی به یه سری دلایل خیلی شرایط سختی فاطمه به وجود آیه خونش ازش رو معتاده خیلی یه تصادف قبلا بینش و پیش اومد خلاص طرف معتاده بره آقای خیلی دی سری میونی داستان کلامه آقای دی یه 2 روز قبل از اینکه یه اتفاق واسه یه کی زنگ سر گوشیم زد پیامم سر گوشیم داد که لنان ایدوزم لنان ایدوزم با وکیلم صحبت کردم گفت اینطوریه حالا هر چی زنگ زدم با وکیلم خصوص صدا بنده خدا تو آشنا نبید چه چیزی زنگ تو زنگ زنگ ایزه خب صحبت میکرد پیامل شه مثلا میدیوم فقط زنگ ایزه با هم موقعی که پیامم داد بعد الان 2 روز پیش رفت ایندم زندان دیروز یکو بردنش بیمارستان به خواست کلامت بشه. بعد این شوهر سابقه چی شما گفتی خانم تو اومدی داخل کلانتری سیما ازارات رو ولی داخل ازارات و اصلا و شوریفر اصلا صحبت درباره شوریفر اصلا صحبت نکرد که معتاد و فلان و بهمان و فشار عصبی سرم بیای اون نونه روز سمت بخاطر بچه‌ش تازه بردنی اونم فقط هی درومه میگم 24 ساعت با بگذاریم اینا قبول دارم ولی شما با حتما ازارات رو بگفتین درباره کار الان نکته خودی به رو نکته بنده امتحانش خدا به نیست. بیمارستان هم خراج کرده و زندان بونش بیمارستان خواست خود کشی کنه الان این بیمارستان هم خراج شد ازاراتی شما گفتین مضمون اول ما گروه ما یه اطلاعاتی که ما به دست آوردیم بود مضمون اولی بود شعار سابق شما الان شعار سابق شما کور رو گفتین الان اصلا خبرش داریم چه کوره خراج شده بیمارستان زندانی بردنش بخواد خود کشی کنه شما یه اطلاعاتی به زندان بگیرین افهمین چه به چه سلام راحت چه؟ ترین متوجه بودین خب و چه است مضمون هستیم به جز شعار سابقتون نه هیچ که نده نوری نه فقط شعار نداره. خب نه شما اون روز چی گفتیم مادرتون باش بی بله. بالی ناوی بله. خب ایتری مادر تو بگم یا همیدونه نه مامان میرین نه باز زنگش میدیم باز زنگ بزنیم خب بیا نه اسمش رفتن با تو. بابام و کاکام و این راین دور تا دور شهر هی گردن به دین نه اصلا خوش مرده خوش خب آره شما یه زنگ مادر تو بزنید احتمال اطلاعات خیلی مهمی داشته چون در این چند وقت داره خیلی گشت داره احتمالش هست اطلاعات شما زنگ بهش بزنید مثلا گوشیتون ما با حتما زمین به پرونده بکنیم دوری مثلا عکس موجود هست عکسی به زحمت بیاریم چون داره خیلی کمک میکنیم بفرمایید دست شما باش سه کنم ما جلو خوشون نخواستیم بکنیم این پرونده که ما داشتیم بیشتر همش پیچیده ولی ما تمام سعی تلاشمون رو کنیم امید هست همیشه امید تو خدا بود همیشه چیم یه راهی هست همیشه درستی با انشاءالله انشاءالله چی فاطمه چی اومد خب یه شوره قدیم میتونم درسته؟ اینم اشکال داره میگه عکس با خون شما زمین پرونده بود سلام سلام خیلی خوش اومدید زحمت کشیدید سلام سوره خوبه؟ یاد بچته؟ چطوری توبی؟ که تالا؟ که تالا؟ 4 روز زور بودی طوری یا بشی فاطمه بفرمایید سنارتش نبود بفرمایید
وقت نمی‌ذارم دست ندر بکنه اینا باقی برام آقای باقری دام تا امام حسین یه کاری کن بچم پیدا ما تمام سر تلاشون بکنیم شماره‌تون هم دارم هر اطلاعاتی دست داده حتما اول امید مو با خدای بعدش یه کاری حتما باش ما مزاحم می‌شیم آره دست دهنت موفق لطفه. هرچی نجران نبود تراشی کنه خوش قاعد فکری اونم چه کنم اصلا نارنده بود نجران نبود و جیری تراشی کنه سوال جیری طفل معصوم بنا برخواد طفل معصوم برای چی کنه نه انشالله و جیری پیدا بودا چی بخوری؟ نه چی میخوام مشتالای چی نخوردی؟ تا یه چیزی بیارم بخوری از داغ چیه؟ بیارم سیدی خود یه لقمه بخوری؟ بخواه بیارم یه لقمه بخوری آجی بیا تا به زور یه لقمه بیمش بخوری مشتالای چی نه چی نخوری بیاد تا بریش یه چوری بیا تا حداقل یه چوری نباتی بینیم کجا بو پیام سرسری میگیرویم اگه اون پیام سرسری میگیرو بلا بچم تنبی شالله که پیدا رو بون آره نبو یه حلاق نیرو انتظامی است چی است الیکی خونی بو بچه یکی نبرداری بره نکره رفتی رایو چی خوام؟ پیلی خواین چی خواین؟ دیره اصلا هیچ کس زنگم نزد بگم پیلقا تا ما اصلا کلیر میبروشم پیش نیدامه هیچ کس زنگم نزد منجی اصلا کی بردشه نانی چی تو بی؟ هیچی نانا کوره بی کی تو بی؟ تدام بی رایه بیان یعنی یه چی بسونه سیل نبخورم اونه بونه گیرو ایگو اینو خواهم پاستیلو خواهم و دوستون گام مامانده برش رو میگه توی بچه همه این بیتابی کنه رایه گام دیرو میه اوزه که اون میزه مستر خوش دوربینه ریچیل نه هیچ نه چک نکردیم بیا همه اون این قضایی بیا ولی تابینا مقای باقری چی کرسی انشالله و جیری خطا ناران مکن برا تو من دیام را عکس میتونه نشونش با تستیش یادم ناوردی هم یادم ربی تو این شمارشو داری سیش بفرستش من شمارش طلایه چوی نماز شماره همه دایمش فقط ببین نه بعد بهم بدیمش بهم بدیمش پرونده فشارت بس بخوای چوی نبخوای یه حضوری بخواد تا یه خورده نفس بیا سرزای خوب مامانت کوره نه مامانت مامانم و علی و بابام رنه شهر لیگردن من چه دست نترسم واسم جا بینم نه خبری از مامانم خوشه دیگه باره گه جاروزه یه سره فقط زره بسر خوشه که بشم اگر که چه دستی مایا تا ما که چه کنیم پیلی کجایی هستی در توانی مو من هیچی ندارم امی انگشتری دارم تا گوشواره دارم دوری نه که من چشکنیم هر کو دوری که من چشکنیم میخواستم خمال تا جنگو دارم تا اندران شو هر کو دوری که من چشکنیم تا بونه نه خیلی آقا هیچ که زنگ نزد تلابی بعدها زنگ یکی زنگ بزنید بگه پیل خاموسی دونستم با همه کار کنم تا دور ببیار من الان فعلا اصلا نه بگیر نه گوشم بگیرید دیدی زنگ زیر اگر زنگ زن بخوام یا التماس کنم و همچین موقعی وقتی یه بچه نمیبره 100% پیلی چی پانجل من اندران ایجاده و دینش باید نیدران اگر جفروشی یا بشکن شو ادران شو بیارم نه دی خواهشان دست کن در نکنم که پشت بینم که امید دلاری من که من چه دست مو برگم انجام میدید انجام میدید نه فعلا اینه داشته بود اگر عربیت شده نه نشده دومه دست حالا شدی رو ای موقع و کارتومه یعنی بخواستی عدید زنگن طلایی چیزی اگر زنگ بزنم بگم پیل خام و خم اصلا این همین رنگی اونه نه اصلا فرش زیر پامه خواهی ما ها که من چه کنیم چه بدمش هیچ که زنگ نیزنه با یکی باید زنگ بزنه بگو با همون بچه تلویزیون هیچ که زنگ ناران نکن اونم بخواد یا زوره بخواد یا زوری بخواد
یا زوری بخواد تا یه خورده هوا حال بیوی دیره کورو به همین آقایی که تازه میبینه بعدش بله. چی کنم؟ هیچی چی کنم؟ پینه چی نه؟ او اتاق بره وسیله لبرزم و چی شاردش؟ پینه چی طوری آبیه؟ فاتح اصنابش خور بسی برم چون خود حواست بش بکن نداره همین لبرزم دیگم همه اتاق زن بود خیره جارو برقی نیاری؟ ها تمام ایرونه یه جارو بزنم خیلی شیشه خورده است نداره برو بشی پاپتی نیو خیلی شیشه خورده همیره رفته برو بشی خونه راه میره نسید یه جوری زنم که حداقل شیشی الجمع بود داشته بود دوباره حواست تو نبید تا دوباره مثلا حواست خوش بود تا نه دوباره پیدا چو کنی کنم دیگه بالا چند باش خوب یا شتر آدم یا شیما خوشی یوجه میخوام برم یا صدا نام بیارش دست رو بیارش مورو تا نه بینی یا شوری خشته نای پنای بوی خشته نای زانی که قروریه شبه زو بود تو 7 ساله بود تا دو هیچ جان همون میره قدیمیش همون هوشاتومه بود دوباره تو زیاد سواستان واش بود خوش بیادونی حالا نور خمون نزدیکتریم هم زینب آتش هم ستایش بیارش مورو بیارش دست رو بیارش مورو تا چی بود خورده حالا هواش عوض لا ما هم فعلا دیورسی بریم ولی اگه من پیری پیدای چی خواستم زنگم نه دست بزن در نکنم من اینو نگوه طوری نی بلش اگر نه نیخوا نیاز نی پیمان طور نی بود برداشت نیاز کنارا نه برداشت برداشت نه یه موقع نیاز داشتی حالا نه چیزی دست در خواستی خبرم باش قربونه دست لعنت زامن نبود خیلی ناراحت بود ناراحت نبود آقا جیریا با خدا جیریا خدا حافظ خدا ناراحت نکدم خدا ناراحت نکدم خود سخت نگیر ناجران نبود وجیریا دا وجیریا هم پدی سلی جردن هم خمو جردیم یه جای پیداش کنیم خوشم خدا حافظ سلام سلام نگران نبود داوری بیا مطمئن بیا سر بزنیم تا یه خورده کم کم دل باستره بود بیا چند باش صحبت کردیم داور بیا شمورو بیاش بیا مرو تا بله خوشم İzliyorum işte. Hadi Xudafız. نه بیا چی کنی؟ خیلی ما بریم بیرون دور بزنیم ها؟ بریم بیرون هم حالاوات و هم دوری مکوچه رو علی و خیابون بتا بیا بتا بریم بیرون حالاوات بزن بتا بریم
دومی چیز نوری باشه. ایدی ولم کن. ایدی ولم کن. باش. بستا قلل اولو نگیره بستا. گیر آورده گل سیچن. چه؟ باید وقتا خوش کنیم بیایی. سیچه با بیا تا گله گرانه. نینا مامان. چیه؟ مامان